بچه ها سلام، من برگشتم با یه ولاگ دیگه. چطورین؟ امروز یک ولاگ خیلی متفاوت داریم، در حدی که من اصلا نمیتونم این دهنمو و خندمو جمع کنم. حالا بهتون میگم جریان چیه. البته تمام اینا بستگی داره که این کاری که میخوام بکنم با موفقیت انجام شه و همه چی خوب پیش بره، ولی به هر حال اگر شما دارین این ولاگو الان میبینین، یعنی اگه من اینو پست کردم، یعنی همه چی به خوبی انجام شده. اگه نه که اصلا نمیذارمش. اول یه ذره بهتون بک‌گراند بدم. من خیلی از بچه بیوتی ها رو به اسم و آیدی و عکس میشناسم. خب اسم که حالا همون چیزی که تو آیدیشونه دیگه، به آیدی و عکس پروفایلشون میشناسم. اگر قدیمی ان، اگر خیلی فعالن، اگر همیشه مثلا دایرکت میدن به استوریا، ریپلای میکنن، کامنت میذارن، اینا مثلا اینا واقعا من اینا رو یادم میمونه. حالا شاید اونا فکر کنن که من هیچ وقت اونا رو ندیدم، هیچ وقت دایرکتشون رو نخوندم، ولی اصلا اینجوری نیست. بعد یکی از همین بچه بیوتی ها چند روز پیش رو دایرکت داده بود، نوشته بود که آره من فلان روز تولدمه و از لس آنجلس که زندگی میکنیم دارم میام اونجا که پیش اون کسی که تو پیشش فیشال میگیری فیشال بگیرم، مثلا به عنوان کارت تولد به خودم. و من گفتم اوکی، گفتم بهترین فرصته. تکست دادم به اون کسی که میرم پیشش فیشال میگیرم و گفتم که فلان روز کسی با این اسم داره میاد، مثلا از تو وقت گرفته. بعد چک کرد و اینو گفت آره. گفتم وقتش چه ساعتیه؟ گفت فلان ساعت. گفتم خیلی ممنون، خداحافظ. و من فکر کردم یعنی این کارو میخوام بکنم که اون روز من برم و بچه بیوتی رو سورپرایز کنم، هم حالا یهو بگم جی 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 جینگ سلام من اومدم، همین که برایش کارت تولد ببرم. حالا اگه وقت داشت بعدش میتونیم با هم بریم یه کافی بخوریم یا یه دوری بزنیم و اینا، اگرم نه که بازم خودش مثلا باحال دیگه. حالا البا چه استرس رو پا من نیستم، این همش اینجوریام از وقتی که این تصمیم رو گرفتم. حالا الان تا اون موقع تقریبا یه مثلا 10 روزی مونده. خب ولی من گفتم که الان که میخوام براش یه دونه جعبه درست کنم، شما با من همراه باشین و بهتون نشون بدم که دارم براش چی میذارم و اینا، و اینو مثلا با عنوان کادو ببرین براش. پروفایلش پابلیکه، من رفتم یه ذره نگاه کردم مثلا عکساشو اینا رو، به نظر میاد خیلی اهل آرایش نیست. یعنی تو هیچ عکس یا مثلا فیلمی که از خودش گذاشته بود من ندیدم که مثلا آرایش آنچنانی اصلا کلن آرایشی کرده باشه خیلی. ولی خب وقتی داره میاد فیشال بگیری یعنی به پوستش اهمیت میده. در نتیجه من سعی میکنم لوازم آرایش اگه میذارم خیلی چیزای نچرال باشه، ولی بیشتر مثلا چیزای پوستی بذارم که بیشتر استفاده کنه، مثلا عطر و اینا. خب من این بگو برداشتم، فکر میکنم جاشه. حالا اگر نشد بعد 10 روز وقته که برای بگشه فکری بکنم، ولی سعی کردم بیشتر توی یه برند برم. حالا بعضی چیزاش خب نمیشد، ولی بیشتر چیزا، حالا چه آرایشی چه پوستی، از یه برنده و من الان به شما نشون میدم. اولا که گفتم یه دونه ست اسکینکر بذارم که این مال هالیده شارلت تیلبری بود که توش هم یه دونه ماسک میاد، تونر، سروم و ماجیک کریم. این خیلی چیز خوبیه، یعنی مطمئنم که خوشش میاد. اینو میذارم براش. خب این آلدی نسب بگو گرفت بیشترشو. بعد یه دونه بادی کریم، اینم شارلت تیلبریه که تم شارلت تیلبری حفظ شه. بعدش یه دونه پلت پیلوتاک شارلت تیلبریه. اینم حالا بالاخره هر بشری یک زمانی در زندگی، چه میدونم، اگه روزمره‌ام آرایش نکنه عروسی بخواد بره میکنه دیگه. بعد این پرایمر واندر گلو شارلت تیلبریه، یه برق خوشگلی به پوستت بده، به اضافه یه خط لب و رژ لب پیلوتاک شارلت تیلبری. اینم چون که واقعا سیف ترین رنگ نودیه که تو ندیده میتونی برای یه نفر کادو بخری، به خاطر اینکه مطمئنی بهش میاد. دیگه گفتم یه دونه از این ستای لیپ بام بابی براون بذارم. اینا چیزه، مثلا یه تینتی میده ولی مثلا طبیعیه. یه دونه خط چشم و یه دونه ریمل تو فیسه، ولی اینا قهوه‌ایه. گفتم حالا شاید اگر نخواد خیلی، حالا خوبه برم ببینم مثلا با آرایش خلیجی مثلا تو اینستاگرامش فقط آرایش نمیکنه. وای فکر کن چه زایه میشه. بعد یه دونه از این
رژگونه های کرمی نود ستیکسه که این اتفاقا خیلی رنگ قشنگیه، به همه میاد و اینو تو میتونی هم به عنوان رژگونه استفاده کنی هم به عنوان رژ لب. یه دونه ژل ابروی برند تریو بیوتی که اون پنای ابروشو من استفاده میکنم، خیلی دوست دارم، گفتم دو تا چیز مو براش بذارم. و به عنوان حسن ختام یه دونم عطر کیالی مدل وانیلا، باز اینم من فکر کنم که یه انتخاب خود سیفتریه به این هوا که مثلا وانیلا یه چیزیه که خب بیشتر آدم رو دوست دارن، مثلا خیلی بوی عجیبی نمیده که یکی دوست نداشته باشه. و اینا همه جا شد، این بس very very good. خب حالا من باید روش از این ویلویلیا بذارم و بریم به سورپرایز بچه بیوتی. من دیگه میرم و شما رو روز موعود میبینم. جی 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 جینگ، و اینک روز موعود فرا رسید. من داشتم حاضر می شدم، بعد خدا بخواد من همیشه خب دیرم دیگه، یعنی مثلا یه ساعت که به من میگن من سعی می کنم یه ساعت قبلش حاضر بشم ولی یه ساعت بعدش می رسم. به هر حال داشتم حاضر می شدم یهو خانم استتیشن تکست داد گفتش که متهم زودتر اومده. وای خدا 20 دقیقه زودتر از وقتش اومده. بعد دیگه من گفتم خدا دیگه بدو بدو دیگه، سریع حاضر شدم و الان دارم میرم، به موقعم میرسم. ولی سورپرایزینگ چون دیگه این واقعا جدی بود، دیگه وقتی یه نفر کارش تموم میشه نمیتونی به زور نگهش داری که، برای همین مثلا حواسم بود که واقعا 10 دقیقه زودتر برسم. دیگه وقتی دیدم خودش هم زودتر اومده منم یه خورده سریعتر کارمو انجام دادم، 10 دقیقه انداختم جلو، الان به موقع میرسم. خلاصه من دارم میرم، امیدوارم که اونم به اندازه که من خوشحالم از دیدن خوشحال دیگه. او ولی یه چیز بامزه دیگه بهتون بگم، هم موقعی که داشتم حاضر میشدم که بهم تکست زد گفتش که اومد، بعد مثلا یه 10 دقیقه رو بعدش دوباره یه تکست زد گفتش که چون میدونستم میخوام واسهش کادو ببرم، گفتش که در ضمن صورتش یعنی پوستشم روشنه و تولد 59 سالگیشه. من کف کردم، خب پوستشو که عکسشو دیده بودم تو پیجش، میدونستم چه رنگیه ولی اصلا فکر نمی کردم 59، مثلا گفتم شاید مثلا چند سال از من بزرگتره، چند سالم نه 10 سالا، چند سال، اصلا فکر نمی کردم. خلاصه که جالب شد، بریم اونجا ببینیم و با ما همراه باشید. حالا الان چلمنترین انسان جهان افتاده جلوی من. بابا برو، با سرعت لاک پشت داره رانندگی میکنه. خوب شد این همه استرس گرفتم بازم زود رسیدم. لگه یه رو به رسیدم خانوم استتیشن اومد بیرون، گفتم بسه دیگه زودتر تمومش کن، گفت زیر لایت خوابیده، گفت ولی آخرشه، بریم یه سرگوشی آب بدیم. Ready? Okay, be on two. Okay. Okay. Oh, my God.
راحت باش. کفش تو بپوش، خیلی چیز نکن. من اصلا عجله نکن، راحت من اینجا. وایسا. نه نمیرم. میدونم شب برنامه داری. برو یه چاکی بگیر. برو یه لحظه دیگه. راحت باش، بشین کفش رو بپوش، من میشم همینجا. قیافه داره میلرزه. لای چی کرد؟ من از شما بیشتر استرس داشتم. دایرکتت رو دیدم که گفتی که من تولدم دارم میام اینجا فیشال بگیرم، گفتم اوه. ولی خب شما نمیفهمی من دیدم، چون که اون چیز رو دیگه خلاصه رفتم تو کار استیون. هر روز میبینم اینجا آمده به خدا. یه صبح This is so sweet. عزیزم نه بابا، این حرفا چیه؟ این همه از کیه منو فالو میکنی و منو ساپورت کردی؟ همیشه هم دایرکت های خوب دادی، همیشه. من دونه دونه خوب دادم همه رو به هر دو تا پی. اصلا خوبی هستی. حالا فعلا چیزی بخوان گفتی بپوش. بذار من فعلا از شما خدافظی میکنم تا بعدا ببینم اصلا اجازه میده اینا رو پست کنم. من فقط گرفتم. خب یه لحظه به طبیعی برخورد کنیم، چون ما اومدیم. خب من هر چی به همه رو جون اصرار کردم که اسمشون هم امروز یاد گرفتم، چون اون روز اینو یادم رفته بود بگم که وقتی تکست دادم به خانم استتیشن پرسیدم که فلان روز آیا همچی کسی میاد یا نه، گفتم ببین یه نفر، یعنی مشخصا دادم اسمشو نمیدونم چون آیدیش اسم خودش نیست، گفتم که یک شخصی داره میاد پیشه که تولدشه من فکر میکنم مثلا اینا. گفت آره اتفاقا یه نفر وقت گرفته گفته تولدم از الی داره. گفتم پس خودشه. خلاصه امروز من فهمیدم اسمش. آره دیگه بعدش گفتیم بریم بابا بریم یه جای بشینیم و اینا. دیگه خلاصه اومدیم نشستیم به چیز تولد، به هوای تولد دهنمونو شیرین کردیم. بله، بله. و کافی و دیگه خلاصه جای همه بچه بیتیه. خیلی یه روز معجزه هستم واقعا. مرسی، واقعا مرسی، مرسی. از که بایدش کنم بگیم بخواهم بایدش کنم. من موقعی داشتم اینو برات میچیدم توی به شما نشون دادم قبلش، تا الان شما میدونین چیه خودش. باز وای تو اینجا چرا اینجا چیز؟ نه بابا چیزی نیست که این همه اکسچنج پالیسی هم داریم. من نمیدونم تا کی هست. ولی اگه چیزی استفاده نمی‌کنی می‌تونی اکسچنج کنی. Is this a perfume? Perfume. ای وای. نمی‌دونم اگه وانیلا دوست داری. آی جو. مطمئنی؟ تو این مدل دیگه‌اش هم دارم. حالا به هر حال یعنی تعارف نکن چون برام چرت. من اصلا نمیدونم اینجا داره چه اتفاقی میفته. به خدا نمیدونم چه اتفاقی میفته. نگاه کن به من توضیح. به امید اون روزی که آرایش کردن شروع کنم. یکم ویدیو های من رو برگیر نگاه کنی و یاد بگیری. آیشد و پلت. اتفاقا من به هوای همین کیلو تاک که گفته بودی یک بلختم روژشو خواستم بخرم. داری؟ ندارم، نخریدم. خدا شد که من آره. من فکر کنم اونو گذاشت. وای نگاه کن. ای وای، صبر کن، صبر کن. این نمیشه. بهش گفت اونو دیگه نذار سر جاش. ممکنه بعداً چشمت بگیره بگی طرف کرد. نه. نه، ولی میخوام نگاهش دارم because it has information on it. مرسی. وای. وای وای وای. ببین هنوز ادامه داره. این کار حالا حالا طول میکشه ها. آره این کار طول میکشه. ما شما رو فعلا ازت مرسی. تا در صحنه بعدی دوباره. مرسی. ببین اینا رو تو من مطمئن نبودم که مشکی، یعنی نمیدونستم اگه میخوای یه ذره نچرال در باشه قهوه کنی. دست در نکنه عزیزم، اصلا دست در نکنه به خدا. من امروز
این یه واقعا واقعا یه معجزه بوده، یه معجزه که صدفشان اومد در باز شد و ایشون وارد شدن. در باز شد و در باز اومد سوزن سوزن به خدا از سال 2017 دارم صدفشان رو فالو میکنم و I love her so much. میدونی خیلی دوست دارم و اصلا this was a beautiful beautiful surprise. از کسایی که همه دستاندردار رو پشت دوربین خیلی خیلی ممنونم. اصلا توقع نداشتم که بعد از اینکه تازه اومده سرچون منو سورپرایز کرده she offered to spend some time with me. کادو نمیرم چاکلت اصلا قابل تو رو به خدا اصلا I'm just so so touched and happy and grateful beyond what I can. مرسی از شما. مرسی. I love you. که این همه من رو ساپورت کردی، همیشه مهربون بودی. دیگه واقعا آدم چی میخواد دیگه؟ من اگه بتونم اینقدرش رو جبران کنم برای من به خدا این برای من این یک معجزه اصلا. یعنی یونیورس داری یه چیزای خیلی خوبی به من میگه و خیلی خیلی ممنونم. مرسی. بابا این حرفا چیه؟ چی کار کردم مگه؟ اوخوی دیدی چقدر نایس بود؟ ببین حس من اشتباه نمی کرد، یعنی قشنگ مطمئن بودم که با یه آدم خیلی مثلا مهربون و چیز قرار مواجه بشم و دقیقا هم همون بود. ببین چیه که من دیگه از روی عکس و دایرکت و فلان و اینا آدم شناسم شدم دیگه. خلاصه خیلی روز خوبی بود به من که واقعا خیلی خوش گذشت. انگار که مثلا احتیاج داشتم که یکی از بچه بیوتی ها رو به عنوان نماینده یکی از خوباشون رو از نزدیک ببینم و واقعا اینو میدونستم. ولی بابکته رو ببینی؟ پدسگ خودم جفت پا پریدم وسط حرف خودم. چی داشتم میگفتم؟ نه حال ندارم دوباره اون تیک فیلم رو نگاه کنم، ولی اینو میخواستم بگم که انگار که خودم هم احتیاج داشتم که یه بچه بیوتی خیلی مهربون رو به نمایندگی از بقیهشون ببینم. و با اینکه اینو میدونستم که تعداد آدم های خوب در دنیا خیلی بیشتر از اون یکی هست، ولی اینو انگار که مثلا واقعا لمسش کنم، همه چی مجازی نباشه، همه چی مثلا فقط در حد کامنت و دایرکت و اینا نباشه. میدونی چی میگم؟ برای خودم هم یعنی یه چیزی داشت، فقط اینجوری نبود که مثلا حالا بخوام یه نفر رو برم مثلا سورپرایز کنم تموم شه بره در همین حد. خلاصه آقا اینم از امروز. من که خیلی کیف کردم، امیدوارم که شما هم لذت برده باشین از این ولاگ و من میرم شما رو توی ولاگ دیگه میبینم. فعلا خدافظ.